با سلام، خسته نباشید. خودرو وینگر 5 مراجعه کردم برای تصمیم تایم که حتما حواستون باشه بابت این هرزگرده و اون جک بالانس تصمیم تایم که موقعی که این جک به این حالت روغن ریزی میفته و این روغن میده به صدا میفته، حتما هرزگرداش هم بازدید کنی که جنس اصلی بگیری. ما جکایی که داریم براشون میندازیم این هوندای کره‌ای عوض بشه و انشالله تحویل مشتری بشه. خودرو وینگر. مرسی.